اینجا نوشته والنسیا. سلام، امروز در شهر والنسیا هستیم. اینجا یک جای توریستی، جای قشنگ جور کرده، بسیار از ساختمان‌های عجیب و غریب، طولار زیدی، همه چیزای نو جور شده. این فصل‌ها خیلی قشنگ جور کرده. امروز اینجا از یک شهر دیگه که از این شهر دیدن کنیم. این شهر هم خیلی تاریخ نه تاریخ مقدر گنده مثلی واقعا قشنگه دیگه. خیلی جای مقبول، واقعا دیدنیه. هوام که بسیار خوبه، امروز نزدیک 21-22 درجه. امیدواریم که ما از این هوا لذت ببریم و از این منظره و ساختمان‌های از این شهر. بریم که بقیه جایش هم ویدیو بگیریم دیگه. خدا حافظ. این ساختمان خیلی قشنگ جور کرده، 4 طرف از این خیلی خوب جور کرده. سعی کن Aquí a la derecha, al final.